درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز قرار هست با همدیگه آموزش این کیف بسیار زیبا رو داشته باشیم. کیف جوانه های سبز رو امروز با هم بافت میزنیم که یه کار فوق العاده جذاب و زیبایی هست. اطلاعات مربوط به نخ کانوا رو من در قسمت توضیحات و دیسکریپشن براتون قرار میدم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم با همدیگه این آموزش رو داشته باشیم. خب بافت رو شروع میکنیم. قبل از اون ما باید از سر بافتمون حدود 1.5 متر تا 2 متر، بسته به اینکه اگر دستتون شل 2 متر نخ رو اضافه بذارید، اگر دستتون سفت هست همون 1.5 متر کافی هستش. خب و شروع به بافت میکنیم. یک گره سر قلابمون میزنیم. ببینید نخ رویی نخی هستش که به کلاف من وصله. این پایین نخی هست که الان من اون رو آزاد گذاشتم. خب میریم بافت رو شروع میکنیم. میخوایم زنجیره بزنیم، ولی زنجیره ها رو به این صورتی که میگم بافت میزنید. ببینید نخ آزاد رو میگیریم دور قلاب، نخ میگیریم، یک پای کوتاه، 1 2 به این صورت، 3 4 اون رو ادامه میدیم به این شکل، 5 6 7 ما باید 104 پایه کوتاه ببافیم. اون رو میبافیم. خب دوستان، من 104 تا به این صورت پایه کوتاه بافتم. این نخم این مقدار اضافه اومده. حالا میایم ببینید روی بافت گندمی بافت کامل مشخص است. این گندمی بافتمون هست. بافت رو صاف میکنیم، گندمی ها همه به رو باشه. اینجا رو دقت کنید که کارتون تاب نداشته باشه یا پیچ بخوره. خب به این صورت روی اولین پایه‌ای که بافتیم میایم یک پایه بست میزنیم روی اولین پایه. خب به این صورت یک پایه بست میزنیم. دقت به گندمیا داشته باشید. خب حالا برای شروع رج بعدی اینجا من یک زنجیره میزنم. میام همین پایه همینجا که الان یک بست زدم یک پایه کوتاه میبافم و پایه بعد تکرار میکنم. توی این رج ما روی هر کدوم از پایه هامون یک پایه کوتاه میبافیم. میتونید اولین پایه کوتاهی رو هم که بافتید بهش مارکر بدید تا ابتدای رج رو گم نکنید. خب به این صورت ادامه میدم. پس نخ اضافه رو هم همراه کردم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، حالا پایه مارکر رو در میاریم. روی اولین پایه گندمی رو میگیریم، یک پایه بست اینجا میزنیم به این صورت. برای شروع رج بعدی دقت کنید کجا میخوایم بافت بزنیم. ببینید من الان گندمی این پایه رو گرفتم، روش اومدم اینجا بست زدم. ما یک پایه تو خود پایه، ببینید تو دل این پایه یه پایه کوتاه میبافیم. پایه بعدی رو میایم لوپ پشتی. پایه بعد گندمی نه، تو خود پایه اینجا یک پایه کوتاه، بعدی لوپ پشتی به این صورت. پس همین پایه‌ای که الان بهش مارکر دادم، گندمیشو گرفتم، میخوام بست زدم. حالا میام تو خود دل پایه یک نخ میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم. به این کوتاه مارکر میدم. پایه بعدی لوپ پشتی، یک پایه کوتاه. پایه بعد ببینید اینجا گندمیه، من اینجا رو نمیگیرم، میام تو خود پایه یک پایه کوتاه. پایه بعد لوپ پشتی،
یک پای کوتاه، پایه بعد خود پایه، یک پای کوتاه. ادامه میدم این الگو رو تا آخر رج. بعدی لوپ پشتی یک کوتاه، پایه بعد به این صورت که میبینید یک پای کوتاه و به این شکل این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. خب به آخر رج که رسیدم مارکر رو در میارم و روی اولین پایه کوتاه گندمی رو کامل میگیرم، یک پایه بس میدم. دوستان من ابتدای بافت رو هم اومدم یک مارکر بهش دادم که هر رج که دور میزنیم ابتدای بافت رو داشته باشیم و حتما بشمارید که همون 104 تا پایه کوتاه رو داشته باشید. برای شروع رج بعدی روی همین پایه ببینید گندمی رو گرفتم، بافت زدم، حالا دل خود پایه رو میگیرم و به این صورت یک پایه کوتاه میبافم، باز به این پایه مارکر میدم و این الگو رو ادامه میدم. میام روی پایه بعد لوپ پشتیش رو میگیرم، یک پایه کوتاه، پایه بعد ببینید این گندمی بافت از خود پایه، یک پایه کوتاه کامل مشخص است. پایه بعد یک پایه لوپ پشتی، یک پایه کوتاه، پایه بعد خود پایه رو به این صورت میگیرم و یک پایه کوتاه. این الگو رو دور تا دور بافتم میام ادامه میدم. ببینید دوستان شکل بافت رو، پایه هایی که لوپ پشتی هست کامل مشخصه، این لوپ جلویش باقی میمونه و پایه هایی که تو دل خود پایه ها بافته میشه کاملا توی یک راستا هست و به همین صورت اون رو ادامه میدم. پایان رج همون 104 تا پایه کوتاه رو باید داشته باشم. خب دوستان همینطور که میبینید من این الگو رو تکرار کردم. در کل ببینید از ابتدای بافتمون یه حالت کشباف بهمون داده. این گندمی ها رو که بشمارین کامل متوجه میشین. 1 2 3 4 5 6. من در کل 6 رج بافت دارم. حالا میخوام اینجا رنگ سبز رو بهش اضافه کنم و همزمان هم بافت بزنم هم این جوونه هامون یا برگ هامون رو ببافیم. خب برای این کار، برای شروع بافتمون من اومدم ابتدای بافتمون یک پایه بست زدم. نخ رنگ سبز رو میارم. نخ سبزتون هر چقدر که ضخیم تر باشه برگ های برجسته تری شما خواهید داشت. خب همین پایه ای رو که روش بست زدم گندمیش رو میگیرم، نخ سبز رو هم همزمان وصلش میکنم، یک پایه کوتاه میبافم. این ابتدای شروع بافتم هست. من بهش مارکر میدم تا ابتدای بافت رو داشته باشم. خب پایه بعدی لوپ پشتی رو میگیرم و یک پایه کوتاه همینجا میبافم. حالا این نخ رو خود آزاد میکنم. با رنگ سبز میخوایم جوونه ها رو بافت بزنیم. خب ببینید کجا میبافم. روی این پایه هایی که ببینید 1 2 3 4 5 6 تا پایه ما اینجا داریم. خب من از اینجا میخوام بافت رو شروع کنم. ببینید میام ابتدای بافتم اینجا، اولین گندمی بالاش. خب کامل مشخص است. قلاب رو وارد میکنم، نخ سبز رو میکشم میارم بیرون، کشیده تر میگیرم بلند. ببینید تا به کجا میاد. خب به این صورت نگهش میدارم رو قلابم، برمیگردم گندمی پایه بعدی وارد میشم، یک بار دیگه نخ سبز میگیرم و میارم اون رو بیرون به این صورت. باز هم کشیده روی قلاب قرار داره و گندمی بعدی هم به همین صورت نخ سبز رو میکشم میارم بیرون. به مرور که جلوتر میریم به بالای بافت میرسیم کشیدگی ها کمتر میشه و پایه بعد باز هم
نخ رو میگیرم و میکشم میارم بیرون و پایه بعدی هم به همین صورت. یعنی ببینید من اینجا 1 2 3 4 5 نخ روی قلاب دارم. این پایه آخر رها میشه. حالا چجوری این رو یکی کنم؟ ببینید نخ رو رها کردم، یا میتونید تو دستتونم باشه، فرقی نمیکنه. اولین حلقه رو میکشم از قلاب میارم بیرون، دومی، سومی و چهارمین حلقه به این صورت. من یک الان نخ رو قلابم بیشتر ندارم، پس رنگ رو جا به جا میشم، میخوام قلاب رو در میارم، وارد رنگ زمینه میشم به این صورت و این نخ رو هم یک مقدار میکشم. حالا با رنگ زمینه ادامه میدم. قلاب رو درون این حلقه سبز رنگ میکنم، یک نخ میگیرم، یک پایه بست میزنم. خب به این صورت اینجا ما یک جوونه داریم. همونطور که گفتم هر چقدر رنگ سبزتون ضخیم‌تر باشه برجستگی این برگتون بیشتر میشه، یا نازکتر باشه که دیگه یک کاری فقط روی بافت است، برجستگیش کم میشه. خب حالا میام پایه بعدی که زیر لوپ پشتی میبافتیم ادامه میدیم. لوپ پشتی، یک پایه کوتاه بعدی به همون شیوه، یک پایه کوتاه، دو، بعدی، سه، نخ سبز همراه هست، چهار، پنج، بعدی، شش، پایه بعد لوپ پشتی، هفت. به این صورت 7 تا پایه بافتم. این که پایه بسته روی برگم 1 2 3 4 5 6 7. باز دوباره الگو رو تکرارش میکنم. میام روی پایه بعدی، پایه‌ای هستش که گندمی ها مشخص هست باید بافت بزنیم. روی اولیش همون الگو رو تکرار میکنم. نخ سبز رو میکشم میارم بیرون و کشیده به این صورت. پایه بعد میخوام نخ میگیرم میارم بیرون، کشیده. این شد 2، بعدی 3، بعدی 4، بعدی 5 تا نخ رو قلاب دارم. حالا نخ ها رو دونه دونه از قلاب رد میکنم. 1 از اول به بالا میام، 2 3 و 4 به این صورت. نخارم میتونید بکشید تا کار مرتب در بیاد. خب به این صورت به اینجا که رسیدم، حالا قلاب رو وارد رنگ زمینه اصلی بافتم میکنم، از درون حلقه سبز رنگ بیرون میارم و یک نخ میگیرم، یک پایه بست میزنم. الگو رو ادامه میدم. لوپ پشتی، یک پایه کوتاه، گندمی کامل، یک پایه کوتاه، 7 تا پایه میبافم. 1 2 به همین صورت ادامه میدم. 3 4 5 6 و 7. هفتمی رو که بافتم نخ رو یه مقدار آزاد میذارم. روی دسته بعدی باید بیام یه دونه برگ دیگه به همین صورتی که میبینید بافت بزنم. خب به این صورت کاملش میکنم. خب به این صورت ما کار رو به اتمام رسوندیم. این پایان رج هست. دو طرف کار به همون شکلی که گفته شد برگهاش رو بافتیم. حالا به آخرش که رسیدیم، برگ یا جوونه آخر رو که بافتیم، از بعد از اون اومدیم ببینید این که بسته روی کار هست. بعد 1 2 3 4 5 تا پایه کوتاه بافتیم به همون روش گفته شده. خب 5 تا پایه کوتاه بافتیم. ابتدای رج هم ما اینجا 2 تا پایه کوتاه داشتیم دیگه، پس این 7 تاش کامله. مارکر رو در میاریم و میایم روی پایه‌ای که مارکر داشت یک پایه بست میزنیم. خب به این صورت
حالا بافت رو ادامه میدیم. اینجا دیگه من نخ سبز رو همراه هم نمی کنم، اینجا آزاد هست نخ سبز. طبق الگو پیش میرم، همین پایه گندمی زیرش یک پایه کوتاه میبافم و بهش مارکر میدم. دقت کنید دوستان، ما پایه هامون همون 104 تا بله هستش. خب یک پایه کوتاه اینجا بافتم. پایه بعدی لوپ پشتی یک پایه کوتاه. روی پایه بستی که روی جوونه بافته شده بود گندمی رو به این صورت میگیرم و یک پایه کوتاه. پایه بعد لوپ پشتی یک کوتاه، پایه بعد تو دل گندمی یک پایه کوتاه و الگو رو ادامه میدم. یک پایه کوتاه، لوپ پشتی یک پایه کوتاه و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. روی بستی که روی برگ بافته شده گندمی رو دوتاش نخش رو میگیریم، یک پایه کوتاه میبافیم، پایه بعد لوپ پشتی یک کوتاه و به همین روش این الگو رو ادامه میدیم. خب به همین صورت گفته شده این الگو 5 رج ما به این شکل اون رو بافت میزنیم. خب دوستان به این شکل که میبینید من بعد از برگی که بافتیم 1 2 3 4 5 رج رو ادامه دادم طبق الگو. حالا برای ادامه بافت ما حالا باید هر 5 رج دوستان ما یه سری برگ جدید بافت میزنیم. خب بست رو زدم و میخوام نخ رنگ سبز رو هم اینجا حالا بهش اضافه کنم. طبق الگو روی همین پایه‌ای که الان بست زدم گندمی زیرش نخ سبز رو اضافه میکنم، یک پایه کوتاه. پایه بعد لوپ، اجازه بدید به این پایه کوتاه یک مارکر بدم. خب پایه بعدی لوپ پشتی یک پایه کوتاه، پایه بعد گندمی کامل یک پایه کوتاه ادامه میدم تا به این پایه‌ای که این وسط این دوتا برگ هست برسم، اون رو میبافم به این صورت. بعدی لوپ پشتی. خب رسیدم به این پایه‌ای که برگ هست، یه خورده نخ رو کشیده تر آزاد میذارم. همون مدلی که برگ هامون رو بافت میزدیم باز همون مدل، منتها اینجا رو ببینید روی این برگ وسط هست. ببینید بین دوتا برگ ما 3 تا دسته گندمی کامل داریم. این گندمی وسط رو 1 2 3 4 5 6 اینجا قلاب رو وارد میکنم، نخ رنگ سبز رو میکشم میارم بیرون به این صورت، همونطوری که آموزشش رو داشتیم. کشیده از کامل. پایه بعد یک نخ، 2 بعدی 3 بعدی 4 و پایه بعد 5 که یه پایه هم این بالا باقی میمونه. به این صورت 5 تا نخ رو قلاب دارم. حالا نخ ها رو از اولین نخی که گرفتیم میکشیم و به رو میاریم. 1 2 3 و آخریش هم 4. خب به این صورت اینجا نخ من یه خورده گره داشته به این صورت. حالا دوستان میتونید این رو یه خورده بیارید این روی همدیگه قرار بگیره. قلاب رو در میاریم طبق الگو، وارد نخ زمینه اصلیمون میکنیم، یک اینجا نخ میگیریم و یک پایه بست میزنیم. خب به این صورت این رو بکشید کارتون جمع‌تر میشه و الگو رو ادامه میدم. از پایه بعدی لوپ پشتی یک پایه کوتاه، به همین روش پایه بعد گندمی کامل یک پایه کوتاه، بعدی لوپ پشتی یک کوتاه، ادامه میدم اون رو تا برسم به پایه‌ای که این وسط قرار داره.
ببینید دوستان به این صورت این پایه بستی که روی این برگ زدم 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه بافتم، به همون طبق همون الگویی که می بافتیم. هفتمی رو که بافتیم نخ حلقه میاد بیرون و باز دوباره میایم روی این پایه که وسط، ببینید 1 2 3 وسط ایناست، 1 2 1 2 3 4 5 6 قلاب رو وارد میکنیم و به همین روش گفته شده برگ ها رو کامل میبافیم. یه نکته دیگه ای رو هم بهتون بگم دوستان، بعد از اینکه این رژ برگ رو هم بافتیم، باز مثل چیزی که اینجا بافتیم، ببینید از برگ بعدی بعد از اینکه این رژ تموم شد از ابتدای بافتمون میایم 5 رژ ما ساده بافیمون رو انجام میدیم. 5 رژ ساده بافی میکنیم، رژ بعدیش میشه برگ. به همین ترتیب ادامه میدیم تا 5 رژ کلاً برگ ما داشته باشیم. خب دوستان من به این صورت اومدم بافت قسمت برگ ها یا همون جوانه ها رو به پایان رسوندم. اینجا رو ببینید ما اومدیم ابتدای رجمون 6 رج بافتیم و بعد اومدیم برگ ها رو بافتیم، بعد 5 رج ساده بافی طبق همون الگویی که گفتم بافتیم و در ادامه برگ ها 5 رج ساده بافی برگ، 5 رج ساده بافی و دوباره برگ بعدی رو که بافتم. به این صورت که 1 2 3 4 5 بار من این الگو رو پس اومدم تکرارش کردم. بعد از اینکه این اندازه برگ هامون کامل شد، من اومدم حالا این قد کارمون هست دیگه، فعلا 9 رج رو به همون روش ساده بافی رفتم تا بیام انتهای کیف رو وصلش کنم به هم. قبل از اون من اندازه کارمون رو بهتون بگم. با این نخی که من بافتم و قلابی که دارم، عرض کارم درست 30 سانتی متر شده. قد کارم هم که حالا باید کاملش کنم دیگه، الان اینجا قد کار من 22 سانتی متر هست. ما باید در کل حدود 54 رج رو بافته باشیم. باز حالا بسته به خودتون داره که چقدر قد کیفتون رو بخوایم. خب برای اینکه بخوایم اتصال پایین بافتمون رو بدیم، ما کار رو پشت و رو میکنیم. الان بهتر است این کار رو انجام بدیم چون در ادامه که قد کارمون رو میبافیم برامون سخت میشه. خب اینجا ابتدای بافت رو من مارکر زده بودم. خب اینجا یه نکته ای رو هم بگم، ما 104 تا پایه کوتاه داشتیم، پس حالا که دولا شده و میخوایم اون رو به هم اتصال بدیم باید روی 52 تا پایه بافت بزنیم، یعنی 52 تا پایه کوتاه باید ببافیم. خب من اینجا مارکر رو حالا در میارم، ببینید چه جایی بود که مارکر دادم، این دوتا رو روبروی هم قرار میدم، درست میشه این پایه و میام نخ رو وصلش میکنم، یا اینکه اجازه بدید نخ سر قلابمون باشه. با پایه کوتاه کار رو اتصال میدم. مارکرم هم شکست. خب ببینید به این صورت با پایه کوتاه میایم اتصال میدیم، دونه به دونه روبروی همدیگه پایه ها رو میگیریم و پایه کوتاه میبافیم، اون رو ادامه میدیم. همونطور که گفتم باید 52 تا پایه کوتاه ما در نهایت بافته باشیم. به این صورت اون رو ادامه میدم. ببینید به این صورت. اون رو ادامه میدیم تا به پایه آخر برسیم. یک زنجیر اینجا میزنیم، اینجا دیگه نخ رو کاتش میکنیم. این صورت میتونید اگه نختون مثل من هست یه مقدار بسوزونید تا در نره. خب به این صورت و حالا کار رو به رو میاریم. به این صورت گوشه های کار رو
از سمت بیرون میدیم. خب ببینید میشه زیر بافتمون که ما اومدیم و اتصال رو به این صورت انجام دادیم. حالا با حوصله گوشه ها رو بیرون میاریم. خب این میشه تا به اینجای کیفمون. حالا قد کیفمون رو ادامه میدیم و اون رو تا جایی که میخوایم، همونطور که گفتم طوری که در کل ما از ابتدای رج 52 تا 54 تا رج بافته باشیم. خب دوستان، من بافت رو 54 رج از ابتدای بافتمون تا به آخر 54 رج من اون رو بافتم. حالا یه اندازه اینجا بهتون بدم. قد کارمون برای من 28 سانتی متر شده در عرض 30 سانتی متر. 28 در 30 سانتی متر. خب حالا میخوایم دیگه یواش یواش بریم برای بافت دست بند کیفمون. خب حالا در ادامه بافتمون از جایی که بست زدیم بافت رو ادامه میدیم. من بست روی همین پایه زدم. طبق الگو میام روی خود پایه یک پایه کوتاه میبافم، باز بهش مارکر میدم و از اینجا بافت رو میشمارم. پس میشه 1 طبق الگو پیش میریم. 2 ما باید 17 تا پایه رو به همین روش بافت بزنیم. 1 2 3 4 5 6 7. به این صورت دوستان ما 17 تا پایه رو طبق الگو بافت زدیم. حالا پایه بعدی که باید لوپ پشتیش رو میگرفتیم بافت میزدیم، اینجا گندمی کار رو کامل میگیریم و یک پایه کوتاه میبافیم. و در ادامه حالا من اینجا میخوام زنجیره بزنم برای بند کیفم. من میام اینجا 110 زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5. خب به این صورت 110 زنجیره که زدم میام روی بافتم. حالا پایه ها رو میشمارم. درست از پایه بعدی شروع به شمارش میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. 16 تا پایه رو رها میکنم. میام روی پایه بعد. دیگه ببینید من گندمیش رو میگیرم. اینجا بافت نمیزنم. گندمی رو کامل میام میگیرم و یک پایه کوتاه میام اینجا به این صورت من میبافم. و حالا در ادامه بافت همون الگو رو ادامه میدیم. میایم روی 34 تا پایه طبق الگویی که داشتیم بافت میزنیم. از پایه بعدی شروع میکنیم لوپ پشتی. 1 2 3 4 5. به همین ترتیب 34 پایه رو بافت میزنیم. 33 و 34. 34 تا پایه که بافتم، پایه بعدی رو حالا میام گندمیش رو به این صورت کامل میگیرم. یک پایه کوتاه اینجا میبافم و باز ادامه میدم. 110 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5. خب به این صورت باز 110 زنجیره که بافتیم میایم روی بافتمون. از پایه بعدی شروع به شمارش میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 pایه رها میشه. روی پایه 17 هم گندمیش رو به این صورت میگیرم و یک پایه کوتاه هم اینجا میبافم. این بند دوم کار هست. خب
به این صورت و ادامه میدم از پایه بعدی تا ابتدای رنج طبق الگو پیش میرم که 17 تا پایه باید ببافم. پس از پایه بعد لوپ پشتی شروع میکنم. 1 طبق الگو، 2 3 4. خب به آخر رنج که رسیدیم طبق الگو میایم بست میزنیم روی اولین پایه بلندی که بافته بودیم. حالا برای شروع رنج بعدی طبق الگو پیش میریم، همین از روی همین پایه یک پایه کوتاه طبق الگویی که بافت میزدیم و ادامه میدیم. پایه بعد لوپ پشتی، یک پایه کوتاه بعدی طبق الگو، ادامه میدیم تا برسیم به این قسمت بافتمون. شونزده و پایه بعدی 17. ما 17 تا پایه کوتاه که اینجا بافتیم، حالا این کوتاهی رو که اینجا بافته بودیم این پایه کوتاه رها میشه، میایم روی خود زنجیره ها میخوایم اینجا بافت بزنیم. از روی اولین، پس این پایه کوتاهی که اینجا بافتم رها میشه، از روی اولین پایه کوتاه ببینید یه نخ اینجا داره، یه 2 تا نخ این پشتش، ما میخوایم یه جوری این 2 تا نخ رو بگیریم به این صورت که اینجا کشیدگی ایجاد نشه. شروع میکنیم روی هر کدوم از زنجیره ها یک پایه کوتاه میبافیم. ما 110 تا زنجیره زده بودیم دیگه، پس 110 پایه کوتاه به این صورت بافت میزنیم. 2 تا نخش رو میگیریم به این شکل، ادامه میدیم و 110 پایه کوتاه رو بافت میزنیم. خب به این صورت من 110 تا پایه کوتاه روی این زنجیره ها بافتم. بعد از 110 این پایه کوتاهی که زنجیره ها رو روش زدیم این پایه کوتاه رها میشه، میام از پایه بعدی لوپ پشتی طبق الگو 34 پایه کوتاه میبافم. 1 2 ادامه میدم، 3 33 و پایه بعدی 34 پایه کوتاه. پایه کوتاه بعدی که زنجیره ها روش بافته شده این پایه کوتاه رها میشه و میایم روی پایه کوتاه از روی اولین زنجیره، دقت کنید زنجیره هامون نچرخه، از روی اولین زنجیره 2 تا نخش رو میگیریم و 110 تا پایه کوتاه به این روش بافت میزنیم روی هر کدوم از این زنجیره ها. به این صورت اون رو ادامه میدیم. خب به این صورت این پایه کوتاه های روی بند که تمام شد، پایه کوتاه زیر که زنجیره ها روش بافته شده بود رها میشه، از روی پایه بعد بافت رو ادامه میدیم. لوپ پشتی یک پایه کوتاه و به همون روش الگو رو روی 17 پایه تکرار میکنیم تا به آخر رنج برسیم و به آخر رنج که رسیدیم روی اولین پایه کوتاه شروع رنج یک پایه بست میزنیم. بست آخر رو که زدیم باز روی همون پایه میایم طبق الگو یک پایه کوتاه میبافیم، یک مارکر بهش میدیم و ادامه میدیم بافتمون رو روی 14 تا پایه هر کدوم یک کوتاه. 1 2 3 4 خب 13 و 14 تا پایه کوتاه که بافتیم، پایه بعدی رو دیگه تو دلش نمی بافیم، میایم گندمیش رو فقط میگیریم یک پایه کوتاه اینجا می بافیم.
خب و حالا در ادامه 2 تا پایه رو رها میکنم، 1 2 رها میام روی این پایه که میشه اولین پایه کوتاهی که روی زنجیره ها هست، روی بند کیف. بافت رو ادامه میدم. پس 1 2 رها. از پایه بعدی طبق الگوی بافت پیش میریم، یعنی میایم پایه همین اولین پایه توی دلش، تو گندمش 1 پایه کوتاه، الگو رو ادامه میدیم. پایه بعدیش لوپ پشتی، 1 پایه کوتاه، بعدی 1 پایه کوتاه و به همین ترتیب روی پایه ها روی بند کیف هستیم بافت میزنیم. خب به آخر بند که رسیدیم این 2 تا پایه رو میایم رها میکنیم، روی پایه بعدی گندمیش رو به این صورت میگیریم و 1 پایه کوتاه اینجا میبافیم و حالا ادامه میدم از پایه بعد طبق الگو لوپ پشتی 1 کوتاه، بعدی 1 کوتاه. به همین روش این الگوی بافت رو ادامه میدیم. خب این الگو رو ادامه میدیم تا به سمت دیگه بافت هم که رسیدیم، درست بافتی رو که این قسمت و این قسمت انجام دادیم اون رو پشت بافتم به همین صورت کاملش میکنیم. برای شروع رج بعدی بعد از بستی که زدیم همون پایه زیرش 1 پایه کوتاه، بعدی لوپ پشتی 1 پایه کوتاه، این الگو رو ادامه میدیم تا برسیم به ابتدای بند کیفمون. تا روی این پایه ما به همین روش بافت میزنیم. خب به این پایه آخر که رسیدیم حالا گندمی رو به این صورت میگیریم و 1 پایه کوتاه میبافیم. این پایه که اینجا هست رها میشه و میام از روی پایه بعد که لوپ پشتی چون بافته شده طبق الگو هست به همون صورت پیش میریم، بعدی به این صورت ادامه میدیم تا به انتهای این قسمت بافت بند برسیم. ببینید شکل بافت به این صورت هست. به قسمت انتهایی بند که رسیدیم 1 پایه رو رها میکنیم، پایه بعدی گندمیش رو میگیریم 1 پایه کوتاه میبافیم و از پایه بعد شروع میکنیم لوپ پشتی 1 کوتاه، روی پایه بعد 1 کوتاه و به همین ترتیب این الگو رو تکرار میکنیم. ببینید این قسمت بند کیفمون هست که میایم این سمت دیگه بافت هم درست مثل چیزی که اینجا بافته شد تکرار میکنیم. خب دوستان من رج رو به انتها رسوندم، نخ رو کاتش کردم. من 4 رج همونطور که میبینید با هم بافتیم اون رو. اگر دوست داشته باشید بند ضخیم تری داشته باشید میتونید 4 رج دیگه هم اون رو ادامه بدید بیارید بالا تا بند پهن‌تری داشته باشید. حالا برای من همین مقدار کافی هستش. حالا با رنگ سبز میخوام یه دور با پایه بست دور بافت رو حاشیه بریم. از این قسمت فرقی نمیکنه رو کدوم پایه ها، نخ سبز رو میاریم داخل و میام روی هر کدوم از پایه ها که دارم گندمی رو کامل میگیرم و 1 پایه بست میبافم به این صورت. روی هر پایه 1 پایه بست تا برسم به قسمت گوشه بافتم. ادامه میدم اون رو به این صورت تا به گوشه که رسیدم. به گوشه این قسمت رسیدم ابتدای بند. ببینید این 2 تا پایه رو رها میکنم 1 و 2. میام از پایه بعدیش شروع به بافت میکنم و پایه بست میزنم. ادامه میدم به این صورت. پس این قسمت اینجا 2 تا پایه رها شد و بعد بافت رو ادامه دادیم. خب به این صورت اون رو ادامه میدیم دور تا دور کارمون تا برمیگردیم و به این قسمت بافت میرسیم. خب به این صورت دوستان من 1 قسمت این بند رو بافتم. حالا به این قسمت که رسیدم میام اینجا نخ رو کاتش میکنم.
نخ رو اینجا آزادش میکنم و میام جایی که اولین پایه رو بافتم، قلاب رو از پشت باف به این صورت وارد میکنم و نخ میگیرم و برمیگردیم همون جایی که بافت زده بودیم. یه لوپش رو میگیرم به این صورت. ببینید ما اینجا گندمیه، بافتمون به این صورت کامل شد و نخ رو در ادامه میبریم پشت بافتمون. همین نخ به این صورت میبریم پشت بافت و این نخ ها رو گره میزنیم و در واقع پنهون میکنیم. خب و در ادامه بافت دور تا دور کارمون این قسمت بند یک بار دیگه این قسمت این گوشه ها دقت کنید، اینجاها اگه احتیاج هست فقط یک پایه رها میشه، یک پایه رها میشه، میام پایه بعد یک پایه کوتاه، ولی از داخل بافت 2 تا پایه رها میکنم و به همین صورت دورگیری بافتمون رو کامل میکنم. خب دوستان این هم از پایان آموزش این کیف بسیار جذاب و زیبامون. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم که از این آموزش زیبا هم لذت برده باشید. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.